سلام، به دنیای شب مهتاب خوش اومدی. داستان امشب در مورد یک دختر زیبا و زحمتکشه که مورد ظلم و ستم اطرافیانش قرار میگیره، ولی با نقصی که داره دست از تلاش بر نمیداره و بالاخره به آرزوش میرسه. اگه دوست داری هر شب با قصه‌ای تازه بخوابی، فراموش نکن کانال شب مهتاب رو سابسکرایب کنی و زنگوله کنارش رو بزنی. حالا بذار قصه امشب رو شروع کنی. روزی بود و روزی نبود. زن و شوهر پیر و خوشبختی در کلبه کوچک میان نخلستان زندگی می کردند. آنها دختر و پسری داشتند. سالها گذشت. پدر مریض و نزدیک به مرگ شد. روزی فرزندانش را صدا زد و گفت: پسرم، میدانی مال زیاد یا گله‌ای ندارم که برایت ارث بگذارم. حالا بگو دارایی اندک مرا میخواهی یا دعای خیر مرا؟ پسر با بداخلاقی دستی به پدر زد و گفت: معلوم است دارایی تو را میخواهم. دخترم، تو چه میخواهی؟ دختر با مهربانی گفت: دعای خیر شما را میخواهم. پیرمرد برای دخترش خیلی دعا کرد. آن شب پیرمرد جان داد. خانواده‌اش 7 روز گریه و سوگواری کردند. کمی بعد مادر هم بیمار شد و در بستر مرگ افتاد. او نیز مانند همسرش به فرزندان گفت: فرزندانم، به زودی خواهم مرد. بگویید دارایی مرا می‌خواهید یا دعای خیرم را؟ پسر گفت: مسلماً دارایی شما را می‌خواهم. دخترم، تو چه می‌خواهی؟ دعای خیر شما را می‌خواهم. مادر برای دخترش بسیار دعا کرد و مرد. سوگواری به پایان رسید و برادر به خواهر گفت: همه وسایل پدر و مادر را به من بده. خواهر همه وسایل را بیرون گذاشت و تنها دیگ و بشقابی برای پاک کردن ذرت نگه داشت. روزها گذشت، اما ذرتی نداشت تا پاک کند. روزی غمگین نشسته بود که همسایه در زد و گفت: دیگ من ترک خورده است و نمیتوانم شام بپزم. دیگت را به من قرض بده. من نیز مقداری ذرت به تو میدهم. دختر با خوشحالی دیگ را داد و در نتیجه آن شب گرسنه نخوابید. روز بعد زن دیگری در عوض گرفتن دیگ مقداری ذرت به او داد. روزهای بعد نیز زنان دیگری آمدند و دیگ او را قرض گرفتند. در آن زمان اغلب با دیگ‌های گلی غذا می‌پختند که زود ترک می‌خورد. روزها گذشت و ذرت زیادی نصیب دختر شد، آنقدر که پس از مدتی بسیار چاق شد. یک شب خانه را مرتب می‌کرد که چند تخمه کدو تنبل پیدا کرد. آنها را برداشت، کنار چاهش کاشت و هر روز آب داد. پس از مدت کمی در آنجا کدو تنبل‌های بسیاری رویید. یک روز مردی در روستایی دیگر به طور اتفاقی برادر دخترک را دید. برادر از اوضاع خواهر پرسید و آن مرد پاسخ داد:
خواهرت بسیار چاق و دوست داشتنی است. او به زنان دهکده هاون و دیگ قرض می دهد تا ذرت‌هایشان را آرد کنند و غذا بپزند. آنها نیز در عوض به او ذرت می دهند و بسیار چاق شده است. پس از این سخنان با هم خداحافظی کردند. حالا برادر از حسادت مدام به آزار دادن خواهرش فکر می کرد. فردا اول صبح دزدکی وارد خانه شد. دیگ و هاون را برداشت و برد و گوشه‌ای پرت کرد. دختر بیدار شد. دنبال هاون و دیگ گشت و آنها را نیافت. با خود فکر کرد شاید دیشب دزد آمده و آنها را برده است. سراغ کدو تنبل‌ها رفت تا ببیند رسیدند یا نه. دید کدوها بسیار رسیده و شیرین شدند. از آنها خورد تا سیر شد و بقیه را به دهکده برد تا با ذرت عوض کند. همه می گفتند تا به حال چنین کدوهای شیرینی ندیدند. زنان دهکده هر روز می آمدند و هرچه کدو داشت می خریدند. دختر با خوشحالی فکر می کرد دیگر پولدار شده است. زن برادرش درباره کدوهای او شنید و از حسادت نوکرش را با مقداری ذرت فرستاد تا کدو بخرد. ابتدا دخترک به او گفت کدو ندارد، اما وقتی فهمید نوکر برادر اوست بهترین کدو را برای او چید و آورد. بعد گفت اینها را با ذرت‌هایت برای بانوی خود ببر و بگو هدیه است. همسر برادر تا کدو را دید بسیار خوشحال شد و وقتی از آن خورد گفت این شیرین ترین و خوشمزه ترین کدویی است که تا به حال خورده‌ام. صبح فردا او نوکر دیگری را برای کدو فرستاد. نوکر رفت، اما همه کدوها را خریده بودند و چیزی به او نرسید. پس دست خالی به خانه بازگشت. شب که برادر از شکار برگشت دید همسرش ناراحت و غمگین نشسته است. پرسید موضوع چیست؟ همسر گفت نوکرم را به خانه خواهرت فرستادم تا ذرت بدهد و کدو تنبل بخرد، اما او گفته کدو تمام شده و چیزی به نوکر نفروخته است. البته میدانم که به همه کدو می فروشد. برادر گفت بسیار خوب، ناراحت نباش و حالا بخواب. خودم فردا می روم و کل بوته های کدو را برایت می چینم و می آورم. خواهرم را هم تنبیه خواهم کرد. برادر پیش از طلوع آفتاب به سمت خانه خواهر راه افتاد. وقتی رسید از او پرسید چرا بدجنسی کردی و به همسرم کدو ندادی؟ او فقط یک کدو می‌خواست. دختر پاسخ داد کدوهای رسیده تمام شده بود وگرنه روز قبلش بهترین کدو را به او دادم و ذرتی هم در قبالش نگرفتم. برادر گفت دروغگو، باور نمی کنم. به همه کدو می فروشی به جز همسر من. الان می روم و بوته های کدو را ریشه کن می کنم تا چیزی باقی نماند. دخترک گریه کنان به سمت بوته ها دوید. جلوی برادر را گرفت و التماس کرد. اما برای برادر عصبانی چیزی مهم نبود. دخترک جلوی بوته ایستاد تا برادرش آن را نبرد. اما او دست خواهر را همراه بوته قطع کرد. سپس
دختر را بیرون انداخت و خانه را فروخت. خواهرش دیگر سرپناهی نداشت. به جنگل رفت و بازویش را شست. کمی از برگ‌های شفابخش جنگل روی زخم بازویش بست. 7 روز در جنگل سرگردان بود. از میوه‌های افتاده درختان می‌خورد. شبها به سختی از پیچک‌های ضخیم نزدیک درختان بالا می‌رفت تا درنده‌ای او را نگیرد. صبح روز 7 از خواب بیدار شد و از بالای درخت دود برآمده از شهری کوچک را دید. آن کلبه‌ها، بچه‌های سرگرم بازی، زنان مشغول پخت و پز او را غمگین و ناامید کرد. پس آرام اشک ریخت. آنجا نهری برای رفع تشنگی نیافت. ناچار دنبال شیره کدو گشت، اما با یک دست نمی‌توانست کاری بکند. به همین دلیل جرأتش را بیش از پیش از دست داد. باز غمگین‌تر از همیشه نشست و گریه کرد. پسر شاه برای شکار به جنگل آمده بود. نزدیک ظهر خسته شد و به همراهانش گفت که استراحت می کند، ولی آنها به شکار ادامه دهند. فقط غلامی ماند تا کارهای او را انجام دهد. پسر به خواب عمیقی رفت. ناگهان با افتادن قطرات آب شور روی صورتش بیدار شد. با تعجب به اطراف نگاه کرد و از غلام پرسید: این چیست؟ باران میبارد؟ غلام پاسخ داد: چیزی نیست ارباب، بارانی نمیبارد. از درخت بالا برو و ببین این آب چیست. نوکر بالا رفت و دختر گریان را دید. از او پرسید: چه شده؟ دخترک پاسخی نداد. غلام آمد و به اربابش گفت: آنجا دختری زیبا گریه می کند و این اشک اوست بر چهره شما. شاهزاده پرسید: چرا گریه می کند؟ جواب مرا نداد. شاید به شما پاسخ دهد. شاهزاده با تعجب از درخت بالا رفت و گفت: موضوع چیست؟ ناگهان حقحق دخترک بلندتر شد. شاهزاده ادامه داد: تو انسانی یا فرشته جنگلی؟ دختر سرش را پایین انداخت و به آرامی پاسخ داد: من یک دختر هستم. بعد با برگ‌های پیچک اشک‌هایش را پاک کرد. شاهزاده اصرار کنان گفت: چرا گریه می‌کنی؟ چیزهای تلخ زیادی که فکرش هم نمی‌توانید بکنید باعث گریه من شده اند. شاهزاده گفت: با من به خانه پدرم بیا. من شاهزاده هستم. خانه ما زیاد دور نیست. دختر گفت: پس چرا اینجا هستید؟ شاهزاده جواب داد: ماهی 1 بار برای شکار می آیم. امروز خسته شدم و زیر این درخت خوابیدم. شما بالای درخت چه می کنید؟ دخترک دوباره به گریه افتاد و همه چیز را برای شاهزاده تعریف کرد. در نهایت گفت: من نمی توانم با شما بیایم. دوست ندارم کسی مرا در این وضعیت ببیند. نگران نباشید. من همه چیز را کنترل می کنم. شاهزاده پایین آمد و به غلامش دستور داد سریع به شهر برود. با 4 مرد قوی و 1 تخت روان پرده‌دار برای حمل دختر بیاید. وقتی غلام رفت، دخترک پایین آمد و میان بوته ها پنهان شد.
کمی بعد غلام با کجاوه و مردان قوی بازگشت. شاهزاده دستور داد تا همه بروند و همراهانش را صدا کنند. همه دور شدند و دخترک طبق نقشه در کجاوه نشست و پرده ها را کشید تا کسی او را نبیند. شاهزاده نیز کمی آن طرفتر منتظر شد تا همراهانش برسند. همراهانش نفس نفس زنان رسیدند و پرسیدند چه شده؟ موضوع چیست؟ شاهزاده گفت شاید بیمار شده‌ام. بسیار سردم شده است و می لرزم. سپس وارد همان تخت روان شد و پرده ها را کشید. به غلامش گفت برو و به مادرم بگو من مریضم و به سوی قصر برمی گردم. دستور بدهید برایم آش درست کنند. پیغام به شاه و ملکه رسید. بسیار نگران شدند. سریع آشی فراوان آماده کردند و برای پسر فرستادند. سپس شاه، ملکه و وزیران برای ملاقات شاهزاده رفتند. او وانمود کرد دلش درد می کند. با این کار می توانست دل پدر و مادر را نرم کند. روز بعد گفت بهتر شده و به کجاوه‌اش می رود. وقتی وارد کجاوه شد 4 مرد قوی بلندش کردند و به سوی قصر راه افتادند. مانند همیشه در طول مسیر بر طبل‌ها می‌زدند و صدای طبل‌ها کل جاده را پر کرد. وقتی رسیدند پسر پیاده شد و پیش پدر و مادرش رفت. پس از احوال پرسی گفت دیروز در جنگل دختر زیبایی پیدا کردم و میخواهم با او ازدواج کنم. پدر و مادرش ابتدا خوشحال شدند، اما هنگامی که فهمیدند دخترک یک دست دارد زیاد خوششان نیامد. شاهزاده ادامه داد همراهانم نمیدانند. او را با کجاوه به قصر آوردم. خواهش میکنم اجازه دهید با او ازدواج کنم. مسلماً شاه و ملکه دوست داشتند دختر سالمی همسر شاهزاده شود، اما چون پسرشان را بسیار دوست داشتند اجازه ازدواج دادند. کمی پس از ازدواجشان رفتار و مهربانی دختر شاه و ملکه را تحت تأثیر قرار داد و آنها هم عاشق عروسشان شدند. دخترک از طرفی بسیار خوشحال بود و از طرفی به سختی می توانست خوشبختیش را باور کند. سپس بچه دار شدند. پس از تولد کودک شاهزاده برای رسیدگی به امور مملکت باید به شهرهای اطراف سفر می کرد. خیلی زود به شهر اقامت برادر زنش رسید. آن برادر بسیار فقیر شده بود. همسرش همه داراییش را به باد داده و کارش تا دیوانگی کشیده شده بود. آن روز از کوچه‌ای تاریک می‌گذشت. اتفاقی سخنان 2 مرد را شنید. یکی گفت می‌دانستی شاهزاده با زنی یک دست ازدواج کرده است؟ مرد دوم با تعجب پرسید واقعاً این زن را از کجا پیدا کرده؟ مرد اول جواب داد در جنگل. برادر ظالم با خود گفت همان خواهر من است. خشم سراپای وجودش را فرا گرفت. فکر می‌کرد خواهرش حتماً می‌خواهد او را نابود کند. می‌اندیشید که خواهرش قدرتمندتر است و او را تنبیه خواهد کرد.
در نهایت قسم خورد پیش از او اقدام کند تا خواهر را شکست دهد. بعد از ظهر به قصر رفت و گفت می‌خواهد شاه را ملاقات کند. وارد شد، زانو زد و به شاه تعظیم کرد. شاه دستور داد برخیزد و بگوید چرا آمده. برادر گفت ای شاه، شما قلبی مهربان دارید و به همین خاطر نیرنگ خورده اید. می‌دانید چرا عروس شما یک دست دارد؟ او یک ساحره است. تا به حال 3 بار ازدواج کرده و هر 3 شوهرش را با فریب و نیرنگ کشته است. به همین دلیل دستش را بریدند و در جنگل رهایش کردند. من حقیقت را به شما گفتم و حالا باید به شهر خودم بازگردم. پادشاه با شنیدن این سخنان هم ترسید هم عصبانی شد. متاسفانه او بسیار عجول بود. به جای آنکه کسی را برای پرسجو بفرستد، حرفهای دروغ برادر را باور کرد و با ملکه در میان گذاشت. آنها در نهایت تصمیم گرفتند دخترک را از شهر بیرون کنند. برادرش گفت منظور من کشتن او بود تا دیگر نتواند به کسی آسیبی برساند. شاه و ملکه گفتند ما نمیتوانیم او را بکشیم، چون پسرمان حتما ما را خواهد کشت. ما نیز با او همان کاری را میکنیم که دیگران کرده اند. برادر حسود به ناچار حکم شاه را پذیرفت. دخترک فرزند و شوهرش را خیلی دوست داشت. پسر را در آغوش کشید و با مقداری خوراکی در قابلمه ای سفالی به راه افتاد. آن قصر پر از خدمتکار و ثروت را رها کرد و به طرف جنگل رهسپار شد. بی هدف رفت تا خسته شد. زیر درختی نشست تا استراحت کند و کودک را بخواباند. ناگهان ماری از زیر بوته ها به طرف آنها آمد. دخترک با وحشت اندیشید بهتر است وانمود کنم مرده ام. پس آرام و بدون حرکت ماند تا مار عبور کند. مار رسید و با دختر شگفت زده حرف زد و گفت مرا در قابلمه سفالیت بگذار و در مقابل نور آفتاب حفظ کن. من هم از تو در برابر باران محافظت می کنم. دخترک مار را در قابلمه سفالیش جا داد. پس از چند دقیقه مارها یکی پس از دیگری به سمت دختر آمدند و گفتند ای دخترک، ماری خاکستری و کوچک ندیدی؟ دخترک گفت بله دیدم، به سرعت از اینجا گذشت. مار دوم گفت عجله کنید، باید او را پیدا کنید. سپس همه مارها شتابان از آنجا دور شدند. صدای مار از داخل قابلمه آمد که خواهان بیرون آمدن بود. دخترک در قابلمه را برداشت تا مار در آمد. از دختر تشکر کرد و گفت جان من را نجات دادی. کجا می روی؟ دختر گفت خودم هم نمیدانم، در جنگل سرگردانم. مار گفت پس به خانه من بیا. دخترک همراه مار جنگل را پیمود و به نهر بزرگی رسیدند. آنجا توقف کردند تا استراحتی کنند، اما آفتاب بسیار سوزان و گرم بود و کودک بیقراری می‌کرد. مار گفت آن طرفتر درختان تنومندی دارد،
زیر سایه آنها خنک‌تر است. کودکت را بردار و همانجا هم حمام کنید. دخترک کودک را برداشت و به همان سمت رفت. کودک خوشحال و خندان در آب دست و پا می‌زد و شادمانه جیغ می‌کشید. ناگهان از چشمه جدا شد و پایین رفت. پایین و پایین‌تر تا جایی که مادر نتوانست او را پیدا کند. مادرش گریه کنان همه نیزار را دنبال او گشت. با ترس و اضطراب به سمت مار رفت و گفت: پسرم نیست، غرق شد، دیگر نمیتوانم او را ببینم. مار گفت: یک بار دیگر همه جا را خوب ببین. دست در آب فرو کن و بین ریشه ها را بگرد. شاید آنجاها گیر کرده باشد. او همه شکاف ها و چاله ها را گشت، حتی شکاف های خیلی کوچک را، اما پسرش را پیدا نکرد. فریاد کشید: نیست، پسرم نیست. حالا چگونه بدون او زندگی کنم؟ مار با بی‌توجهی گفت: از آن یکی بازویت استفاده کن. دختر گفت: کدام بازو؟ وقتی ندارم از کدام بازویم استفاده کنم؟ اما با ناامیدی همان کاری را کرد که مار گفته بود. ناگهان چیز گرد و صافی را وسط دو سنگ حس کرد. کودک او بین دسته های نی گیر کرده بود. فریاد زد: کودکم، کودکم. او را بیرون کشید. آرام شد و خنده به لبهایش بازگشت. مار پرسید: چگونه کودکت را یافتی؟ دخترک پاسخ داد: ببین خدای من، دستم دوباره بازگشته. او با خوشحالی به دستش نگاه می کرد و اشک می ریخت. مار تنهایش گذاشت تا گریه کند و آرام شود. پس از مدتی بازگشت و گفت: حالا پیش خانواده من می رویم تا محبت‌های تو را جبران کنم. دختر گفت: نمی توانم قبول کنم. تو بیشتر از اینها به من کمک کردی. کودک و دستم را بازگرداندی. مار گفت: عجله کن دختر، آفتاب در حال غروب است. مار خندید و به سرعت راه افتاد. آنقدر سریع می رفت که دخترک خیلی سخت به او می رسید. بالاخره به درختی رسیدند که خانه مار بود. مار دخترک را معرفی کرد و همه ماجرا را برای پدر و مادرش گفت. پدر و مادرش خیلی از دختر تشکر کردند. او را در تخت راحتی جا دادند که از نیهای مناسب بافته شده و میان درختان آویزان بود. بعد از آن همه سرگردانی و مشکلات بالاخره دخترک آرام خوابید و آن شب به چیزی فکر نکرد. فردا برای آنها نارگیل آوردند و با شوق به کودکش نگاه می کردند که شیر نارگیل می نوشید. از میمونها هم خواستند برایشان نارگیل بیاورند. روزها می گذشت. میمونها و مارها برای مادر و پسرش میوه‌های خوب و شیرین می آوردند. پس از مدتی دیگر دخترک خیلی بهانه همسرش را نمی گرفت و به بزرگ کردن پسرش مشغول شد. یک شب دخترک تا صبح نخوابید و به شاهزاده فکر کرد. شاهزاده هنگام بازدید از دورترین شهر مرزی به سختی بیمار شده بود. کسی هم آنجا او را نمی شناخت. پیرمردی مهربان از او پرستاری کرد تا بهبود یافت و از بستر بیماری برخاست تا به شهر خود بازگردد. وقتی به قصر رسید
غریبه ای را دید که روی تخت نشسته و غلامان او را باد می‌زنند. همان برادر همسرش بود که شاه به او لطف داشت. ابتدا شاه و ملکه شاهزاده را نشناختند، چون بسیار لاغر و ضعیف شده بود. پسر فریاد کشید: چه شده است؟ مرا نمی شناسید؟ به این زودی مرا فراموش کرده اید؟ شاه و ملکه با شنیدن صدای پسرشان گریه کنان دویدند و او را در آغوش گرفتند. سپس از او پرسیدند کجا بوده و چرا آنقدر ضعیف شده است. اما شاهزاده فقط به اطراف نگاه می‌کرد. او جوابی نداد و پرسید: همسرم چطور است؟ آنها مکسی کردند. سپس ملکه گفت: مرده است. شاهزاده به آنها نگاه کرد و گفت: مرده است؟ کمی به عقب رفت و پرسید: کودکم چطور است؟ شاه با تعجب و تظاهر به ناراحتی گفت: برایشان مقبره‌هایی زیبا ساخته ایم. بعد به طرف باغ باشکوه قصر راه افتادند. وقتی آرامگاه‌ها را دیدند، پسر دوید و سرش را روی قبرها گذاشت و با تلخی گریست. شاه و ملکه آرام و ناراحت پشت سر او ایستاده بودند. به یکدیگر نگاه می‌کردند و خجالت می‌کشیدند. پسر به قصر بازگشت و دستور داد برای همسر و فرزندش مراسم سوگواری برپا کنند. پس از 7 روز سوگواری او از قصر خارج شد و برای شکار به جنگل رفت. او حکومت را نیز به پدرش واگذار کرد. آن روز دخترک بیدار شد و به مار گفت: کل شب را به همسرم فکر کردم. تو بسیار مهربانی. لطفاً کاری کن به خانه‌ام برگردم. میخواهم همسرم را ببینم. کسی چه میدانم؟ شاید برای من سوگوار باشد. مار با شنیدن این حرفها ناراحت شد، اما به خاطر دخترک با لبخند گفت: حتما اینطور است. برو با پدر و مادرم خداحافظی کن. اگر هم هدیه‌ای به تو دادند، فقط حلقه پدر و جعبه مادرم را بپذیر. هنگام خداحافظی خانواده مار بسیار دلتنگ شدند و گریستند. به دخترک هدایایی دادند، اما نپذیرفت به جز آنهایی که مار گفته بود. سپس با گریه گفت: هیچگاه شما را فراموش نمی کنم. وقت رفتن دختر، پدر و مادر مار گفتند: پسرمان خواست فقط این هدایا را قبول کنی؟ دخترک گفت: نه. پدر و مادر مار گفتند: بسیار خوب. هرگاه غذا، لباس یا خانه‌ای نیاز داشتید به حلقه بگویید. اگر هم در خطر یا ناراحتی بودید از جعبه کمک بخواهید. دخترک رفت تا نزدیک شهری رسید. آنجا مکان اقامت شاه، ملکه و شاهزاده بود. او زیر نخل‌ها ایستاد و به حلقه گفت: خانه‌ای می‌خواهم. صدایی آرام گفت: آماده است خانم. دخترک از جا پرید و به عقب نگاه کرد. قصری با شکوه دید. جلوی دروازه قصر خدمتکاران فراوانی با پرهای بزرگ او را باد می‌زدند. دخترک بسیار خوشحال شد و در پوست خود نمی گنجید. وارد قصر شد و پس از خوردن شام با کودکش آرام خوابیدند. روزها می گذشت و کودکش بلند قد و قوی هیکل‌تر می شد. مردم داستانهای زیادی درباره آنها ساخته بودند.
همه می‌خواستند از او و زندگی و کارهایش سر درآورند. شاه و پسرش به جنگ رفته بودند و وقتی بازگشتند داستان آن زن و خانه را شنیدند. شاه به ملکه گفت باید بفهمم آن زن کیست. شاید اصلاً زنی در کار نباشد. شاید دشمنان در کمین هستند تا تاج و تخت مرا بستانند. فردا با پسر و وزیرانم برای دیدن او می رویم. فردا دخترک روی تپه کوچکی پشت قصر نشسته بود که صدای طبل‌ها را شنید و فهمید پادشاه به آن سمت می آید. وقتی به نخلستان نزدیک شدند او به حلقه گفت مقداری غذا برای آنها فراهم کن. قلبش تند تند میزد چون به شوهرش فکر میکرد. نقابی طلایی به صورت زد و با پسرش جلوی در منتظر ایستاد. پس از چند دقیقه رسیدند. به همه تعارف کرد داخل شوند و استراحت کنند. پادشاه با کمال میل پذیرفت و همه دنبال دخترک وارد قصر شدند. آنجا میز با شکوهی دیدند که رویش فنجانها و ظرفهای طلا قرار داشت. انواع میوه‌های رسیده، نارگیل‌های درشت و سبدهای خرما روی میز چیده شده بود. شاه و شاهزاده نشستند و غلامان پذیرایی کردند. دخترک برادرش را پشت سر آنها دید. او را شناخت و با خود گفت ای بدجنس، همه بدبختی های من از جانب توست. با اینکه از برادرش متنفر بود اما حرفی به او نزد و عکس العملی نشان نداد. شاه پرسید شهر شما کجاست و چه خبرهایی برای ما دارید؟ دخترک پاسخ داد شما تازه از راه رسیده اید. بهتر است چیزی بخورید و بیاشامید. بعد با هم صحبت خواهیم کرد. پادشاه گفت درست است. برای لحظاتی همه مشغول خوردن شدند و سکوت حاکم شد. پس از صرف غذا شاه گفت بسیار خوب بانو، حالا بگویید چه کسی هستید و از کجا آمده اید. دخترک روی بالش قرمز رنگی نشست. پسرش را که در خواب بود آرام در آغوش گرفت و با حوصله مشغول گفتن داستان زندگی خویش شد. برادرش فهمید باید فرار کند، اما چون باد زدن پادشاه وظیفه او بود مجبور شد بماند. هیچ راه فراری نداشت. اما پادشاه به حدی مجذوب داستان دخترک شده بود که متوجه توقف کوتاه بادبزن بزرگ نشد. داستان دخترک به آنجا رسید که داشت بالای درخت گریه می‌کرد. ناگهان شاهزاده از جا پرید و گفت او همسر من است. آنها به من دروغ گفتند. پس تو و پسرم نمرده اید؟ چه شده؟ چرا به من چنین گفتند؟ تو چرا خانه مرا ترک کردی؟ دخترک گفت اجازه بدهید داستانم را تمام کنم. خواهید فهمید. دخترک نقاب را برداشت و همه اتفاقات را تعریف کرد. سپس به شاهزاده گفت حال خوشحال باش و بیا همه چیز را از نو شروع و پسرمان را با هم بزرگ کنیم. شاهزاده گفت با برادرت چه کنیم؟ چه بلایی سرش بیاوریم تا انتقام تو گرفته شود؟ دخترک گفت هیچ. او را از شهر
بیرون کنی. امیدوارم خوابیده باشی و آخر این قصه رو نشنوی. شبت مهتابی.